سلام بیبی. شاهزیب میگه که تو خیلی خوب چایی درست میکنی، اما قبل از انداختن چایی توی لیوان باید اونو صافش کنی و چایی زمانی خوشمزه میشه که دونه های چایی تو دهن نیاد. مگه نه؟ بله بیبی. توی زندگیم باید گاهی وقتا یه چیزایی رو صاف کرد تا راست قضیه بره یه طرف و دروغش یه طرف دیگه بره. در مورد عشق شاهزیب و آسیه کیا میدونستن با یه اشاره میتونستم بفهممش. میتونم تا امروز هر اتفاقی افتاده فراموش کنم، اما اگه از این به بعد کسی به شاهزیب و آسیه کمک کنه پس فراموش میکنم که اون آدم چه نسبتی با هم داره. درسته بیبی. شیر. امشب مزهش یه طور دیگه ایه. یه کمی غم بیار. الان میارم. امشب مسته شیر انگار واقعا فرق میکنه.
رشاد؟ آهای رشاد، انور؟ انگاری خودشون رفتن. فکر کنم عاقل‌تر از این حرفا. مامان قربونت بره. آسیه؟ پاشو. شیر زلیخا دارو داشت، تو چرا بیدار نمیشی؟ چه خبر دختر؟ امشب وحشی نشدی؟ پاشو دیگه آسیه. آسیه پاشو، بیدار شو. پاشو آسیه. اوه آسیه. رشاد، انور، همه ی خونه بیدار شین، بیدار شین. صادق، بیبی، اون فرار کرده. زن داشت سکینه. صادق، جهان چی شده؟ چرا دو فریاد میکنی؟ اون فرار کرده. کی؟ آسیه فرار کرده. چطور ممکنه؟ به پاهاش زنجیر بسته بودم. شازیب. وای خدا مرگم بده. وای خدا داست اومده. داست منم شازیب. شازیب؟ وای پسرم، تو که منو زهر ترک کردی. اما اقبال خونه نیست پسرم. میدونم خاله، من باهاش حرف زدم، اون گفت تا صبح برمیگرده. ببینی ما فقط باید امشب و اینجا بمونیم. اون که درسته پسرم، اما این کیه ها؟ آسیه؟ هر کی اون دوتا رو تو فرار کمک کرده با زبون خودش بگه. از کسی دیگه ای بفهمم پس گیسوهاشو میبرم و تو محله میگردونمش. از اتاق من کی کلیدا رو دزدیده؟ بگو.
چرا ساکتین؟ من چه مزخرفی میگی تو؟ من کمک کردم آسی و شاهزیب فرار کنن. من ولی اول از همه من رفتم با شاهزیب حرف زدم. شاهزیب آبجی به آسی ظلم خیلی بزرگی شده. من از اینجا بیرون کن آبجی. از اینجا بیای بیرون چی کار میتونی بکنی آن؟ آسیه رو آزاد میکنم و باش فرار میکنم. نه خیر داداشم، حتی فکرشم نمیتونی بکنی. خودت میدونی که عاقبت فرار از این خونه چی میشه. تو رو که بیبی چون پسرشی شاید ولت کنه، اما به این فکر کن اون آسیه بدبخت رو به چه حالی برسونه. فقط کافیه یه بار از اینجا بیام بیرون آبجی. آسیه رو انقدر از اینجا دور میکنم که هیچ وقت نتونن ما رو پیدا بکنن. منم همین فکر رو کرده بودم، دقیقاً همین فکر رو کرده بودم که از این خونه خیلی دور فرار میکنم. هیچکی نمیتونه پیدام کنه. اما نه خیر، اینا که تونستن منو پیدا کنن، اونایی که پول و قدرت دارن، نه برای اونا این دنیا خیلی کوچیک به نظر میرسه. خیلی کوچیک. میتونن راحت به هر جای دنیا که بخوان دسترسی پیدا کنن. اینا همه جا پیداشون میشه، همه جا. ظالم و مظلوم قوی میکنه. اونم وقتی قبول میکنه که ظالم بیشتر از اون قدرتمنده. زمین خداوند خیلی بزرگی آبجی. همه جا منطقه اینا نیست. بالاخره به یه جایی میرسن که نمیتونن دسترسی داشته باشن. من آسیه رو همونجا میبرم. فقط من از اینجا بکش بیرون آبجی. بهت قول میدم نذارم کسی آسیه رو اذیت بکنه. صبر کن، یه خورده صبر کن. من یه کاری میکنم، باشه؟ فقط صبر کن. بعدش از اتاق شما کلیدا رو دزدیدم. برنامه بعدیمم این بود که توی غذای نگهبانای اتاق آسیه من داروی بیهوشی بریزم. وای خانم، شما که منو زهره ترک کردین. این غذا رو برای کی داری میبری ها؟ این غذای نگهبانای بیرون اتاق آسیه جونه. آها شیما، قبل از غذا بردن یه کار میتونی برام انجام بدی؟ شما دستور بدین خانم. تو حیاط لباسامو شسته بودم و پهن کرده بودم. ببین اگه خشک شده میتونی برای من بیاری؟ چشم خانم.
بعد از سالها شما حق مادریتون رو خوب استفاده کردین. بعد سالها من احساس کردم که لمس دست مادر چطوریه. خیلی بهم چسبید بیبی، خیلی بهم چسبید. شماها داخل رو ببینین. من به حساب این میرسم. آسیا و شاهزیب کجان؟ یعنی چی؟ منظورت چیه؟ برای من نقش بازی نکن. تو خوب میدونی اون دوتا کجان. قسم میخورم من نمیدونم که داری در مورد چی حرف میزنی. نمیدونی؟ پس بدون. خواهرت با عاشق خودش فرار کرده. قسم میخورم مبشر خان، تو وقتی اونو پیدا نکنم آب که هیچی، حتی غذام از گرون پایین نمیره. فهمیدی؟ اونا که هنوز از شهر بیرون نرفتن، اینا که میدونم. اگه اومدن پیشت بهشون بگو فرار کنن. اگه فرار کنن میتونن زنده بمونن. بریم. بابام تماس گرفته. سلام علیکم آبجی جان. علیک سلام اشرف. ما راه افتادیم آبجی، تا 1 ساعت دیگه میرسیم اونجا. آبجی به سلامت بیاین اشرف. شاهزیب چطوره آبجی؟ اونم خوشحاله مگه نه؟ شاهزیب آره اونم خوشحاله. کجاست؟ رفته بیرون شهر، پیش سلمونی رفته موهاشو درست کنه. آها که اینطور. باشه آبجی، زودتر میبینمت. خدا نگهدار. خدا نگهدار. ممنون که به اشرف چیزی نگفتی. آخه موضوع آبروی خونمون بود، چطور میگفتم؟ شرمندتم داداش، دیشب تو نبودی و ما مزاحم خاله شدیم. به خودت میگی دوست و از این حرفا میزنی؟ باید یه کار دیگه هم برام بکنی. واسه تو جون منم حاضره. بگو چی کار باید بکنم؟ همین امروز ما، یعنی من و آسیه، باید عقد کنیم. وقتی عقد کنیم دیگه ترسی وجود نداره. یه کاریش میکنم، تو چایی تو بخور. بله بیبی. شاهزیبو پیدا کردی یا نه؟ اشرف از خونش حرکت کرده. اگه میخوای آبروی خودتو حفظ کنی، پس قبل رسیدن اون به خونمون شاهزیب باید بره خونه. اگه اینطور نشه، پس از این به بعد با سربلندی نمیتونی برگردی. برعکس باید سرتو پایین بندازی و بیرون بری. فهمیدم بیبی.
آی پسر بشین تو ماشین. یه چیزی بگم خانم. بگو. تو این مورد شما باید خوشحال باشین. از جراسی خلاص شدین. از رفتن شاهزیبم باید خوشحال باشم؟ ها؟ اون نامزد خواهرم بود. هرچی به دهنش میاد میگه. اما خانم کافیه. اگه یه کلمه دیگه دهنت در بیاد با پشت دست میزنم تو دهنت. سرتون رو ماساژ بدم؟ بیا این سر رو قطع کن خلاص بشم. میتونی؟ خانم دستم بشکنه اگه چنین کاری کنم. بیا ماساژ بده. خانم به سمیرا خانم همه چی رو گفتین؟ چطوری بهش بگم؟ شجاعت این کارو ندارم. از بس فکر کردم مغزم داره منفجر میشه. اگه اون بفهمه معلوم نیست به چه حال و روزی میفته. چقدر خواهر من خوشحال بود. یه هفته دیگه قرار بود عروسیش باشه. بیبی آقا دارن دنبالش میگردن. انشالله که هر دوتاشون رو پیدا کنن. این دفعه جسد آسیه رو میارن. بیبی که آقا کوشیکا هر جور شده میاره. اگه پیداشون نکنه چی؟ وقتی خوب فکر کنید خوبم اتفاق میفته. چطور خوب فکر کنم؟ ناسلامتی بابا اینا قراره یه ساعت دیگه اینجا باشن. خونه یه جنت بیبی قراره یه جنجال بزرگ به پا بشه. بابام خیلی عصبانی میشه. با وجودی که همه چیو میدونستم هیچی بهش نگفتم. وای خدا. خب بهشون بگین خانم. چطوری بگم؟ همه همینجوریشم عصبانیه. اینطوری هم ممکنه اسم شما رو اصلا نیارن. اینطور حرفا زود به دهن مردم میفته. آره اینطوری هم ممکنه. سلام بابا جون. یه حرف مهمی میخواستم بهتون بزنم، ولی اسم منو نباید بیاریم بابا. جهان شاهزیب رو با خودش آورد؟ نه خیر خانم، اما آقا اشرف رسیدن. اشرف اومد؟ شاهزیب نیومد. آخه الان چه آبرویی میتونه برامون بمونه؟ شاهزیب کار خوبی نکرد، اصلا کار خوبی نکرد. تو چرا وایستادی به من زل زدی؟ چرا به هم نگفتی که اونا یواشکی همو میدیدن؟ اشتباه کردم خانم، منو ببخشید. من حتی خودمم نمیبخشم. تو دیگه چه انتظاری برای خودت داری؟ برو پذیرایی کن ازشون، چای و میوه براشون ببر. بگو الان بیبی میاد. چشم بیبی. شاهزیب کار خوبی نکرد. سلام آبجی.
علیک سلام اشرف. به سلامتی اومدین؟ بله آبجی، از خونه شما که با خوشحالی اومدیم بیرون. اما چی؟ توی راه دعوا دیدیم. خیلی ناراحت شدم. چطور دعوای اشرف؟ نمیدونم. 2 خانواده دعوا داشتن. یه خانواده خونه اون یکی شیرینی می‌بردن. وقتی اونجا رسیدم فهمیدن که برای اون پسری که شیرینیه دخترشونو میبرن، اون با یه دختر دیگه فرار کرده. عجب دور زمونه ای شده آبجی، مگه نه؟ بعدش آبرو برای همه با ارزش آبجی. خانواده ی دختر واسه اون پسر شورا برگزار کردن و بعدش جلوی همه مردم بهش شلیک کردن. آبجی، شاهزیب کجاست؟ آبجی، دارم ازت سوال میپرسم، شاهزیب کجاست؟ بهت گفته بودم که امروز با دوستاش رفته بیرون. شیما. بله خانم. بجو واسه مهمونا چای میوه بیار. چشم خانم. آبجی، بگو ببینم چرا دستت میلرزه؟ نخیر، چیزی نیست. اسم دختر آسیه. آسیه. اسم پسر شاهزیب. اسم پدرش محمد بخش. محمد بخش. نکنه این دختر آسیه خواهر مبشره؟ آره همونه. مشکلش چیه؟ توبه کجا داری میرین جناب؟ توبه آقا، این حرومه. من قبلا هم خطبه عقد این دختر خوندم. برادر بزرگترتون آقا جهان زیب، هیچ دختری همزمان 2 عقد نمیتونه بکنه پسرم. آخه اون عقد زورکی بوده. اونو من نمیدونم، فقط اینو میدونم که این کار ممکن نیست. باید منو ببخشید. خدا نگهدار. خدا فرزه. جناب عاقد، شاهرخ، جناب عاقد، حرفمو از همون اول خبردار شدم، اما چی کار کنم؟ نمیتونستم دوباره برگردم. تو همه فامیل شیرینی پخش کردم. آبجی، تو که خانواده خودم بودی، خب خودت بهم میگفتی. چطور میتونستم بگم؟ پسر خودم منو زیر پا کرده و رفته. حالا چی کار کنم؟ برم به فامیل چی بگم؟ هم آبروی خودتو بردی آبجی، هم آبروی منو بردی. بریم به جهات. وایسا اشرف، بهت التماس میکنم اینجوری نرو. شاهزیب میاد داداش، جهان رفته دنبالش تا بیارتش. شاهزیب حتما با سمیرا ازدواج میکنه. لطفا فقط یکم منتظر بمون. باشه یکم. ما هم اینجوری نمیتونیم بریم عمه جان. بالاخره هرچی باشه موضوع آبروی خواهرمه. یه چیزی رو بهت واضح میگم بیبی، اگه پسرت با پای خودش نیاد، مطمئن باش خودم پیداش میکنم و با دستای خودم بهش شلیک میکنم. آبجی، مطمئن باش. آقا شاهزیب، من خیلی میترسم. اونا اینجا رو هم پیدا میکنن، اونا ما 2 رو میکشن. آقا شاهزیب، من خیلی میترسم. نگران نباش آسیه، اونا فکرشم نمیکنن ما اینجا باشیم. آقا، اون 2 با عصبانیت رفتن. رفتارشون مشکوک به نظر میرسید. چی؟ از کیا حرف میزنی؟ جناب عاقد و اونی که باشون اومده بود. آقا، من میترسم که نکنه به آقا جهان برم بگن. آقا شما یه کاری کنین، از اینجا الان برین. یه راه خروجی دیگه روستا هست که از اونجا میتونین برین. من براتون ماشینو حاضر میکنم. آقا شما زودتر برین. भूल बन
بریم. थे तो भेणा जीने प्यारा घरे आवो रे नादानी मारो फूल बनड़ो हो फूल बनड़ो रे बना थे तो भेणा जीने प्यारा घरे आवो रे नादानी. چی شده؟ از اونجا بیرون اومده؟ پیداش کن و بیار. هر چه زودتر پیداش کن. خب بگو آبجی، تصمیم تو چیه؟ شورا برگزار کن و تصمیم تو بگو. آبرو که برات نمونده، دیگه منتظر چی هستی؟ بلند شو، هر چی زودتر باید بریم. هر لحظه ممکنه برسن. الان باید قوی باشی آسیه. بگو اشرف، تو چی میخوای؟ همه این منطقه رو. ماشین رو نگه دار. زود باشین آقا، سری بشینین. آقا شاهزاده بشین آسیه. آسیه بشین تو ماشین. آقا شاهزاده آقا شاهزاده آقا شاهزاده آقا شاهزاده آقا شاهزاده آقا شاهزاده وایسا آقا شاهزاده آقا شاهزاده باید بریم بیمارستان. وایسا وایسا آقا شاهزاده آقا شاهزاده آقا شاهزاده آقا شاهزاده بلند شین، خواهش میکنم یکی کمکمون کنه. آقا شاهزاده آقا شاهزاده باشو، کسی اینجا نیست، کمک کنید. ببین اون کی بود؟ زندش را زمین.
شهزیب رو پیدا کردی؟ اشرف از بس منتظر بود، بالاخره با ناراحتی رفت. آبروی ما توی همه محله و فامیل رفت. من که اونو یه جوری قانع و راضیش میکنم، اما شهزیب کجاست؟ اونو با خودت نیاوردی؟ شهزیب؟ جان چی شده؟ چرا حرف نمیزنی؟ چرا گریه میکنی؟ بیبی بله. شهزیب کشته شد. مزخرف میگی؟ چرا داری دروغ میگی؟ راجب داداش کوچیکت اینطوری میگی؟ شهزیب کجاست؟ به من بگو شهزیب کجاست؟ ببین من راست میگم. من فهمیدم که اون میخواد آسیه رو فراری بده ببرش شهر. ببین ما دنبالش رفتیم توی راه جسدشو پیدا کردم. شهزیب کشته شد، ما رو تنها ول کرد. बना थे तो भेणा जी ने प्यारा घेरे आवो रे नादानी मारो फूल बनेड़ो रे नादानी बना थे तो भेणा जी ने प्यारा घेरे आवो रे नादानी मारो آسیه خواهش میکنم منو ببر. من برای تو نتونستم کاری کنم عزیزم. شورا دست و پای منو بسته بودم. کاش من اون زمین لعنتی رو فروخته بودم و امروز میتونستم نجاتت بدم. مامانو سندای زمین رو اینجا گذاشته بودم. دارم دنبالش میگردم. چی شده؟ چرا داری اینطوری نگاه میکنی؟
کشته شدن شاهزیب حتما خیلی شما رو ناراحت کرده، نه؟ اون که منو خیلی اذیت کرد. زلیخا اون از این دنیا رفته، اما انگار روحش هنوز پیش. صبور باشین آقا، صبور. چطور صبور باشم آخه؟ داداش عزیزم منو تنها ول کرد و رفت. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.